سلام به یک برنامه لایو یهویی از چنل من خوش اومدین. من سایه هستم. اگر صدام کیفیت خوبی نداره عذرخواهی میکنم. سرما خوردم و حقیقتا به زور چایی داغ و نوشیدنی گرم و اینا دارم با شما صحبت میکنم. به مناسبت 8 مارس میخواستم که در مورد یه موضوعی با شما صحبت کنم. اخیرا داشتم یه کتابی میخوندم به اسم جنسیت سایکوپات که کتاب خیلی سنگینیه. من هنوز تمامش نکردم ولی داشتم بهش فکر میکردم که اگر علاقه‌مند باشین تو چند تا جمعه هر هفته چند صفحه از این کتاب رو بیام و براتون بخونم و توضیحش بدم. همونطور که میبینید الان جلوی دوربین میگیرم میبینید که واقعا خیلی سنگینه و من هی برای هر صفحه دارم کلی یادداشت برداری میکنم. ببینین صفحه 70 و 71 این کتاب در مورد یک موضوعی خیلی کوتاه و در حد 1-2 کلمه اشاره شده به اسم موضوع عقل مذکر و اینکه تمدن‌های مرد تشدیدش میکنه. من خیلی وارد جزئیات کتاب نمیشم چون گفتم کتاب سنگینیه، ولی همون چند کلیدواژه جالبی که به چشمم خورد، چون دیدم توی کتاب خیلی خوب بهش پرداخته نشده، قصد داشتم که توی این لایو یهویی یکم کوتاه در موردش با شما صحبت کنم. چند لحظه صبر کنید. خب این صحبت‌های من یه بخشش با توجه به صحبت‌ها و سوالاتیه که خیلی‌ها روی شبکه‌های اجتماعی میپرسن. یک بخش قابل توجهی هم مربوط به کامنت‌هاییه که توی چند ویدئوی اخیرم دریافت کردم. ببینین فرض کنین که داریم در مورد یک خونه صحبت میکنیم. خب یه خونه‌ای که از پایبست ویرانه. اون قضیه خشت کج تا ثریا دیوار کج رود رو در جریانش که هستین. حالا همچین مثالی رو مد نظر داشته باشین و فرض کنین که یک خونه‌ای داریم که بنیان سوسی داره، بنیان کجی داره. حالا این بنیان کج، من اینجا میخوام اسمشو بذارم عقل مذکر. ممکنه که خب یه عده بهتون بر بخوره و بگین که یعنی چی، من دارم الان جنسیت زده حرف میزنم، آیا دارم به کسی توهین میکنم؟ به هیچ وجه. من دارم در مورد یک تاریخ و در مورد یک ساختار صحبت میکنم. عقل مرد سالار یا اون عقل مذکر یه سیستم فکریه، شخص نیست. اون هشتگ عقل مرد و شوخی‌هایی که از این دست میشه شاید یه جاهای خودم هم انجام داده باشم، منظور اصلا همچین چیزی نیست. داریم در مورد یک ساختار فکری و استدلالی صحبت میکنیم که توی این ساختار فکری و استدلالی خیلی حسابگره، خیلی همه چیز رو با سود و زیان میسنجه، پیوند خیلی عمیقی با نظام سرمایه‌داری داره و توی همچین محاسباتی عاطفه و روابط انسانی، اینکه اصلا این موضوعات اهمیتی دارند یا نه، از کمترین اهمیت و موضوعیت در این جور بحث‌ها برخورداره. یه لحظه ببخشید. آره. توی ساختار استدلالی عقل مذکر یا همون عقل مرد سالارانه توی تاریخ، گفتم تصمیم‌ها بیشتر بر اساس سود و زیان گرفته میشه تا اینکه ببینیم مثلا اون نیاز براش وجود داره یا نه. عواطف انسانی در موردش چی میگه؟ کلا اینا فاقد موضوعیته. توی اینجور سیستم استدلالی افرادی که
حداقل بهشون منتسب میشه که احساسات داشته باشن، یعنی طبیعت زنانه و این حرفا، افرادی ضعیف‌تر پنداشته میشن و خب اون ضعیفه باید تحت کنترل باشه، تحت انقیاد باید باشه. هر چیزی که دقیق و به اندازه نباشه، قابل اندازه‌گیری نباشه، قابل کنترل نباشه رو باید به زور قابل کنترل کرد و اگر به زور قابل کنترل نبود، باید اون چیز رو خطرناک در نظر بگیریم و حتی از بین ببریمش. پارسال قبل از 8 مارس من یک کتابی رو به صورت خلاصه توی چنل یوتیوبم قرار دادم. اسم اون کتاب هست زنان نامرئی که اگر در یوتیوبم بگردید اون ویدیو رو در پلیلیستم میتونید پیدا کنید. توی ویدیوی زنان نامرئی من خیلی به این موضوع اشاره کردم که مثلا توی تحقیقات پزشکی داده‌ها و یافته‌های علمی بر اساس یک مرد استاندارد میانگین در نظر گرفته شده، یعنی برای تشخیص علائم بیماری‌ها، برای تاثیر این که ببینیم دارو روشون جواب میده یا نه، یا حتی توی تست ایمنی خودروها از مانکن مرد استاندارد میانگین استفاده میشه. تعریف این افراد هم اینه که خب چون زنان دارای نوسانات هورمونی بسیار شدیدتری هستن، کیس استادی مناسبی برای اینکه ببینیم این دارو جواب میده یا نه نیستن. بدن مردها از مؤلفه‌های متغیر کمتری برخورداره، کنترل پذیرتره، پس ما اون تشخیص و درمان بیماری رو معیارش رو میذاریم بر معیار بدن مردان. عیبش چیه؟ عیبش اینه که اون داروهایی که برای مردان ساخته میشه برای بدن زنان الزاماً کارآمد نیست. این همه زن‌کشی در 1 سال گذشته می‌بینیم اتفاق داره میفته، این همه خودکشی زنان که اون هم زیر زن‌کشی باید به حساب آورد، دقیقاً به خاطر همینه. زنی که بالاخره میخواد برای بدن خودش، برای زندگی خودش تصمیم بگیره، همچین زنی سرکش تلقی میشه. این زن رو میخوان وادارش کنن به یک ازدواج اجباری، حالا یا بهش تن میده یا تن نمیده و میخواد طلاق بگیره. میبینن که خب این زن دیگه داره خطرناک میشه، دیگه داره پاشو از گلیمش درازتر میکنه، پس ما این زن رو باید حذف فیزیکی کنیم چون خطرناکه، چون این زن برای بقیه زنها میتونه عامل بدآموزی باشه. و هزاران هزار مثال دیگه که هم در سطح جهان میشه زد، هم توی ایران میتونیم براش نمونه بیاریم. خب حالا این تفکر مذکر، این تفکر مردسالارانه چه به سر تمدن و چه به سر ما آورده؟ یه کوچولو میخوام در مورد این موضوع بیشتر صحبت کنم. خب ما الان با یک سیستمی روبرو هستیم که توی اون سیستم تمدن، علم و قدرتش بر اساس سلطه است، نه بر اساس انسانیت. بر اساس اینه که کی زورش بیشتره، کی سلطه میکنه چون میتونه، به همین راحتی. و خب وقتی که ما نگاه میکنیم میبینیم که از قدیم الایام همیشه به ما گفتن که تمدن چیز خوبیه، بیایم متمدن باشیم. از وقتی که انسان‌ها متمدن شدن دیگه تو جنگل‌ها و تو غار زندگی نمی‌کردن، شهرسازی می‌کردن. ما 1500 سال تمدن داریم، 2500 سال تمدن داریم. از این حرف‌ها زیاد شنیدین دیگه. وقتی که این حرفا رو میشنویم یعنی تمدن چیز خوبیه و غیر متمدن بودن چیز بدیه. وقتی که از تمدن صحبت میکنن ما یاد شهرنشینی میفتیم، یاد تکنولوژی میفتیم که خیلی چیزای خوبی هن. نمیگم چیزای خوبی نیستن، اما باید به این خیلی جدی فکر کنیم که این چیزهای خوب چه بهایی داشتن. چون توی حتی ویدئوی مربوط به نقد و بررسی سریال سیورنس من این موضوع رو مطرح کردم
که وقتایی که ما این جور نقدها رو وارد می‌کنیم، افراد فکر می‌کنن که ما با تکنولوژی، ما با مدرنیته مشکل داریم یا مثلًا آدمای امّولی هستیم، در صورتی که اصلًا همچین موضوعی نیست. من با تکنولوژی مخالف نیستم، خیلی هم تکنولوژی رو ستایش میکنم، ولی اون تکنولوژی در خدمت کیه؟ برای رهایی، برای آزادیه یا یه ریموت کنترلی داره که اون ریموت کنترل دست من و شما نیست، دست یه شخص دیگریه، دست یک نهاد دیگریه. اون ریموت کنترل مسئله سازه، نه خود مقوله تکنولوژی و علم. میخواستم یه کوچولو بیشتر در مورد این موضوع صحبت کنم. خب ما می‌بینیم که الان توی تمدنی که الان داریم زندگی می‌کنیم، طبیعت نابود شده. تا یه حدیش هم ممکنه بگید که کار نظام سرمایه‌داری و اسراف و این حرفاست که من میپذیرم این مسئله رو. من فعلًا الان نمیخوام وارد جنبه سرمایه‌داری بشم. میخوام بگم که تو همچین تفکر اینه که من انسان اشرف مخلوقات، نمیدونم حضرت آدم بودم یا فلان، پس طبیعت و کائنات و اینا همه خلق شدن که به من خدمت کنن، پس من تا بتونم برای سود شخصی خودم این طبیعت رو زیر کنترل خودم در بیارم، این طبیعت رو نابود کنم که هی پول و قدرت بیشتری به دست بیارم. و همین مسئله باعث نابودی محیط زیستمون داره میشه. همین مسئله باعث شده که برای قرن‌های بسیار طولانی زن‌ها از بسیاری از عرصه‌ها حذف بشن. همین الان هم می‌بینیم که توی افغانستان زنان از بیشتر عرصه‌های عمومی جامعه حذف شدن، از مشاغل حذف شدن، از دانشگاه‌ها و مدارس حذف شدن، حتی از اماکن عمومی و تفریحگاه‌ها و هر جایی غیر از آشپزخونه و تخت‌خواب رسما حذف شدن. چرا؟ چون قدرت دست مردا بوده. چون یه سری مردهای سیاستمدار قدرتمند به قدرت رسیدن و صلاح دونستن که زن‌ها بیرون نیان. زن‌ها دانشکده پزشکی درس نخونن. زنو چه به کار کردن. چیزی که ما الان داریم می‌بینیم توی افغانستان، تو جاهای مختلف تاریخ حالا به صورت کمتر یا بیشتر شاهدش بودیم. مثلًا اگر با زندگی ویرجینیا وولف مخصوصا کتاب اتاقی از آن خود آشنایی داشته باشید، خب توی این کتاب نویسنده دقیقا داره در مورد همین مسئله حرف میزنه که زنها هیچ وقت در طول تاریخ، حتی ما یه چهاردیواری برای خودمون، یه اتاق برای خودمون نداشتیم که بشینیم توی اون اتاق و فکر کنیم و اگر میخوایم کتابی بنویسیم تو اون فضا بنویسیم. یک مرد نویسنده یه اتاق کار تو خونش داشته که اونجا میشسته فکر میکرده، کتاب مینوشته و یک همسر یا مادر یا دختری داشته که براش غذا میپخته، لباسش آماده میکرده، بچه‌ها رو سرگرم میکرده که آقا توی اتاق حواسش پرت نشه و به تفکرات و نوشتنش بپردازه. فضا و امتیاز و امکانی که 99% زنان نداشتن. خود ویرجینیا وولف حق تحصیل توی دانشگاه نداشته، با این نه که خودش شخصا مشکلی داشته باشه، توی اون دوره صلاح نمیدیدن که زنها برن دانشگاه، اصلا زن و چه به دانشگاه رفتن. و هزاران هزار مثال دیگر که متاسفانه همچنان در جهان فعلی این مثال‌ها پابرجاست. چیزایی نیست که در مورد یک گذشته دور بخوام در موردش صحبت کنم. توی این فرهنگ احساسات چیز خیلی بدی تلقی میشه. پس آدمی که دارای احساسات باشه انسان ضعیفی تلقی میشه. زن ناقص العقله چون احساساتیه، چون نوسانات هورمونی داره. اگر مردی احساساتی باشه اون مرد از زن کمتر به حساب میاد، اون از زن کمتری. و اینکه خیلی‌ها برام کامنت گذاشته بودن که شما زنا اومدین به ما گفتین پرنسلی. خب داداش، پرنسلی دقیقا همون کانسپت جنسیت زده توهین‌آمیزی هست که اولا ماها نگفتیم، یه عده گفتن، از سر ناآگاهی هم گفتن.
که دقیقا منطقش همینه، مردی که احساساتیه، مردی که روحیات لطیف داره از زن کمتره. حالا قبلا این اصطلاح مد بود، الان پرنسلی مد شده. ام، توی همچین سیستمی که اتفاقا به مردها هم داره ستم میکنه و باعث شده که خیلی از مشکلات روحی روانی در مردها به وجود بیاد و بالاترین نرخ خودکشی متاسفانه منجر به فوت رو داشته باشن، دقیقا همینه. چون در این سیستم توقع میره که ما اصلا عواطف و احساسات نداشته باشیم و عین ربات کار کنیم، عین ربات رفتار بکنیم و اینکه با اون احساساتمون نظم رو به هم نریزیم و اینجور حرفا. خب این مواردی که الان نام آوردم باعث میشه که هی نابرابری‌ها تشدید و بدتر بشه، چون که توی اینجور مدل‌های تمدنی همیشه یک عده در رأس هرم هستن. اصلا ساختار هرم قدرت توی اینجور بحثا یک رأس داره، یک پهنا داره، دقیقاً مثلثیه. سیستم قدرت مثلثیه. ممکنه که برای شما سوال پیش بیاد که خب تمدن دیگه همینه که هست. چون اینجوری به وجود اومده پس لابد حتما باید اینجوری باشه، اینجوری صحیحه. بقای اصلح و اینجور حرفا. یعنی کل تاریخ باید بر اساس سلطه و سرکوب بوده، از الان به بعدش هم با همین فرمون پیش بریم. اینجاست که میخوام با شما یه مخالفت جدی داشته باشم. حداقل توی این کتاب که خب گفتم توی این 71 صفحه که خوندم به این نکته خیلی اشاره شده، اینه که نویسنده داره استدلال میکنه که ما میتونیم شکل دیگری از تمدن رو داشته باشیم. تا الان اینجوری پیش اومدیم، اوکی، ولی از الان به بعدش رو میتونیم یه جور دیگه رقم بزنیم. میتونیم تمدنی رو به وجود بیاریم که این چند تا مؤلفه رو داشته باشه. مثلا تمدنی که زن و مرد کنار هم با هم زندگی کنن، کسی از اون یکی سواری نگیره، احساسات و منطق با هم در کنار هم وجود داشته باشن، این یکی اون یکی رو تحقیر نکنه، حذف نکنه. در چنین جامعه‌ای آزادی به رسمیت شناخته میشه، تفاوت‌ها به رسمیت شناخته میشه. قرار نیست همه مثل هم باشن، قرار نیست که مردی که یه سری ویژگی‌های متفاوتی داره طرد بشه از جمع مردان، قرار نیست زن‌ها طرد بشن از مردان و جامعه و عرصه عمومی. قرار نیست که توانخواهان و معلولین حذف بشن چون ویژگی‌های جسمانی متفاوت و نیازهای متفاوتی دارند. یک جامعه استانداردی که همه براشون امکان زندگی کردن، امکان رشد و امکان ترقی وجود داشته باشه. اینکه توی اون جامعه پیشرفت و ترقی فقط آسفالت و سدسازی و برق و تکنولوژی ملاک نباشه، اینها ملاک باشه، ولی اینکه اون مردم چقدر رفاه دارن، چقدر امنیت و آسودگی فکری دارن، چقدر بدون تنش میتونن کنار همدیگه با خوبی و خوشی زندگی کنن، چقدر کسی از دیگری سواری نمیگیره، بهره کشی نمیکنه، سلطه‌ای رو همدیگه ندارن، آزاد هستن، امید به زندگی دارن. این مؤلفه ها هم به عنوان تمدن و ترقی و پیشرفت شناخته بشه. توی محیطی، توی فرهنگی، توی ساختاری که بتونیم با یک تعادل نسبت به محیط زیست زندگی بکنیم. یعنی ما از محیط زیست استفاده کنیم، ولی نه اینکه به این فکر کنیم که خب ما مرکز جهان هستیم، زیستبوم وجود داره که به ما خدمت کنه. نه، ما هم بخشی از این چرخه طبیعت هستیم، ما به طبیعت باید یه سری حد و مرزهایی رو بذاریم و یک تعاملی باشه که به اون محیط زیست آسیب نزنه. ما میتونیم چنین تمدنی رو بسازیم. اگر تا الان با این فرمون پیش نرفتیم،
دلیل نمیشه که از الان به بعد هم نتونیم موفق بشیم و نتونیم این کار رو انجام بدیم. منتها برای اینکه اصلا به همچین چیزی برسیم چیکار باید کرد؟ خب طبعا باید ساختار عوض بشه. تا وقتی که ساختار هرمی شکل باشه، یه نفر در رأسه، ما به هر حال تو لایه‌های پایینی بازم می‌بینیم که عده‌ای بر دیگران سلطه دارن. پس کلاً باید زیر این میز زده بشه و این ساختار زیر و زبر بشه. اینکه فکر کنیم که یعنی خودمون حداقل در زندگی روزمره‌مون مطالعه کنیم، سطح آگاهیمون رو ببریم بالا و از اینکه همه چیز کنترل شده و حسابگرانه باشه یکم از این اخلاق فاصله بگیریم. اینکه به احساساتمون رو بشناسیم، جزء حق و حقوقمون بدونیمش، اینکه به رسمیت بشناسیم که آقا ما هم حق لذت بردن از زندگی رو داریم، دیگران حق لذت بردن از زندگی رو دارن. ما یه سری نیازهای روانی داریم، احساسات داریم و این احساسات و این نیازها معتبر هستند. تحقیر نکنیم افرادو و روی این نیازهامون و روی این خودشناسی خودمون کار بکنیم. این یک تمدنیه که خب ما میتونیم کنار همدیگه با خوبی و خوشی زندگی داشته باشیم. یه پلیلیستی توی چنلم دارم به اسم پلیلیست مطالعات زنان و جنسیت. حالا توی تدوین تو کارت‌های بالای صفحه میذارمش، میتونین اون پلیلیست رو چند ویدیو رو ببینین، احتمالاً براتون جذاب و آموزنده خواهد بود. یه سری هم حالا چه برای ویدیوی آخر چه برای بحث‌های اخیر برای من و جای مختلف خیلی کامنت میذارن که آقا مرد سالاری وجود نداره دیگه، زن سالاری شده، نمیدونم زنا هر کاری که دلشون میخواد میکنن، ما تو خونمون حرف اول و آخر و مادرم میزنه، پس زن سالاری وجود نداره. خب این مثال اصلا مثال درستی نیست. خوبه که ما وقتی جهان پیرامون رو نگاه کنیم بفهمیم که آقا جهان پیرامون تا نوک دماغ ما تعریف نمیشه. جهان پیرامون خیلی وسیع‌تر از این حرف هاست و اینکه شما در یک خانواده‌ای زندگی میکنین که حالا خانوماتون، زنانتون از یه سری قدرت و امتیازاتی برخوردارن و دیگران حرف شنوی ازشون دارن، این مرد سالارانه بودن سیستم رو نقض نمیکنه. یه ویدیو دارم این که نقش مردان در برابری جنسیتی چیست، دقیقاً به این مثال و موضوعات مشابهش پرداختم که اون رو هم توی کپشن و توی کارت‌های بالای ویدیو میذارمش. موضوع اینه بفهمیم که مرد سالاری، وقتی داریم در مورد مرد سالاری حرف میزنیم، وقتی داریم در مورد ساختار عقل و تمدن مذکر حرف میزنیم، موضوعی نیست که مربوط به یکی دو تا خانواده و مسائل شخصی اونا باشه یا در مورد من باشه، در مورد فلانی باشه. این ساختار جامعه رو در بر میگیره، یک کشور رو در بر میگیره. خیلی ساختارش کلانتر از این حرف هاست که حالا اگر مثالی هم میزنیم توی خانواده یا تو روابط بین‌فردی، اون مثال برای اینه که متوجه بشین، نه اینکه بگیم توی این خانواده مرد سالاری وجود داره. نه آقا، مرد سالاری ساختار، ما تو اون ساختار داریم زندگی میکنیم، ما توی اون ساختار داریم خانواده تشکیل میدیم. حتی همون زنی که مثلا دارین میگین توی خانواده شما حرفش خیلی برو داره، افراد بهش احترام میذارن، ازش حرف شنوی دارن، باز همین زن اگر پاشو از خونه بذاره بیرون، قوانین علیه اون زنه. پس زن سالاری وجود نداره. این موضوع رو امیدوارم که بتونین درک کنین، چه به لحاظ مذهبی، چه به لحاظ فرهنگی، چه به لحاظ قوانین، چه به لحاظ کتاب‌ها و ساختاری که در دسترس داریم. همه اینا رو توی ویدیوی مربوط به کتاب زنان نامرئی توضیح دادم. اینکه اصلا کلاً کمتر از 30-40% اقتصاد دست زن هاست. کار خانگی زنان بی‌ارزش شمرده میشه و دستمزدی بابتش پرداخت نمیشه، بیگاری رایگانه. خب این تبعیض اقتصادیه دیگه. توی ایران خب حق خروج از کشور، حق طلاق و غیره، تمام این قوانین و ساختارها علیه زنان هستن.
گفتم توی همین عقل مذکر، تو این سیستم مرد سالارانه، مردی که دارای احساسات باشه هم تمسخر میشه. پرنسلی بهش میگن یا چیزای مشابه. و کسایی که توی اون پست‌های قبلی کامنت میذارن که خب شما خودتون فلانی، شما بیساری، شما زنا خودتون میخواین، سیستم زن سالارانه شده. نه آقا جان، سیستم همچنان زن ستیزانه است و چیزی عوض نشده. شاید تو یه مواردی اوضاع شاید بهتر شده باشه، ولی ساختار کلان هنوز تغییر نکرده. ببخشید، من چون گفتم سرما خوردم صدام کم کم داره به فنا میره و بیشتر از این نمیتونم صحبت کنم، ولی میخواستم که حرفام رو با این جمله به پایان ببرم که 8 مارس روزیه که برای گل و کادو دادن و لوازم خانگی به زنان هدیه دادن نیست. 8 مارس روزی هست برای گرامی داشته مبارزه برای برابری جنسیتی، مبارزه زنان برای به دست آوردن حقوق برابر و اینکه وقتی داریم در مورد حقوق برابر حرف میزنیم، در مورد حقوق بنیادین حرف میزنیم، نه در مورد ظلم برابر. برخلاف بحث به سر بازی فرستادن خانوم‌ها که مشخصا ظلم برابره، که اتفاقا اونم ظلم برابر نیست، ظلم مضاعف به زنانه. این موضوعات رو میخواستم خیلی کوتاه اشاره کنم. توی کامنت ها برای من بنویسین که اگر دوست داشتین، حالا با اینکه این کتاب رو فقط در حد 70 صفحه اولش خوندم، ولی روزای جمعه در حد نیم ساعت هر هفته چند صفحه از توضیحات این کتاب رو به زبان ساده براتون توضیح بدم، چون واقعا متن سخت و سنگینی داره. پیشنهاد میکنم که حتما ویدیوهای پلیلیست زنان و مطالعات جنسیت و ویدیوی زنان نامرئی رو حتما تماشا کنین. ممنون که این چند دقیقه با من همراه بودید و آخر هفته خوبی رو براتون آرزومندم.